شما ببینید اینمی کشور امریکایی که فعلا در جهان حرف اول میزنه، میفهمین که از ایجاد از این کشور چقدر وقت میشه؟ یا 240 سال یا 241 اینم قدر، یعنی از ایجاد از این کشور. اما ما با افغانا میگیم که ما 5000 سال تاریخ داریم. اونا را ببینین و ما را ببینین، در هر لحاظ ما چی هستیم؟ محتاج هستیم. اقتصاد ما خراب، الحمدلله امنیت خوب است، اما امنیت ما خراب بود. حق خود نمیشناسیم، حق یک کلان نمیشناسیم، حق همسایه خود نمیشناسیم. این از بی‌علمی ما هست. اگر ما علم داشته باشیم این جنجالایی که در 40-45 سال بوده این هیچ وقت نمی آمده. چرا؟ اینمی ما افغانه بودیم که یک عده ما خیستن انگلیس آورد. چرا؟ به مو یک عده و به مو یک گروه چی باشه فایده باشه و تا اگر دیگران هر رقم بمباردم شود هر چی شود هیچ مشکل نداره. اگر ما علمیت می داشتیم و این را فکر میکردیم که ما مسلمان ها مثل یک بدن واحد هستیم، ما هیچ وقت به این حالت نمی رسیدیم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والذين اوتوا العلم درجات، وقال النبي صلى الله عليه وسلم اطلبوا العلم من المهد الى اللحد، او كما قال عليه الصلاة والسلام. اولا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران عزیز، باز هم خوش آمدین به یکی از برنامه‌های دیگه ما و به یکی از موضوعهای دیگه ما که خیلی مهم است و در این روزا اینمی شب و اینمی روز از اونها است. شما شاید فکر بکنید که کدام موضوع است. موضوع علم است، موضوع تعلیم است، موضوع هست که برای یک انسان از نان خوردن کرده، از آب خوردن کرده، از لباس پوشیدن کرده، از چیزهای دیگه که خیلی برش مهم است. اگر ما دقیق متوجه شویم علم برای یک انسان از نان خوردن که خیلی مهم است. چرا؟ اگر ما غذا میخوریم یا نان میخوریم برای خود ما فایده هست، اما برای دیگران فایده نیست. اما وقتی ما علم میآموزیم، ما وقتی که تعلیم میآموزیم، این فایده ما باز به دیگران هم است، هم برای خود ما هست، هم برای دیگران. همچنان اگر ما دقیق متوجه شویم از آب نوشیدن که هم برای ما خیلی ضرور است. به خاطر از این وقت ما آب میخوریم یا آب مینوشیم این به خاطر خود ما است. اما وقت علم میآموزیم، چون علم نور است، چون علم روشنایی است، چون علم مثل که آفتاب روز را روشن می سازد و تمام جهان روشن می سازد، علم همچنان انسانها را از تاریکی ها می کشه و به سوی نور می کشاند. مثل که ما انسان ها برای روشنی ضرورت داریم، همین رقم به علم هم ضرورت داریم، چون امی علم است که وقت ما علم بیاموزیم خودم میشناسیم، خدای خودم میشناسیم، حق خودم میشناسیم، حق دیگران را میشناسیم. اما وقت علم نداشته باشیم هیچ چیز ما نمیتونیم درک کنیم. شاعر چقدر زیبا میفرماید که چوشمه از پی علم باید گداخت که به علم نتوان خدا را شناخت. ببین وقتی یک انسان علم نداشته باشه او خدای خدا نمیشناسه. وقتی خدای خدا نشناخت پس در این دنیا دیگه زندگی کردن برایشان مانند کسی هست که در یک قبر زندگی بکنه و یا در یک تاریکی زندگی بکنه. به می خاطر ما بیاییم علم چی هست این باره گپ میزنیم. علم چی هست؟ کدام نوع علم ما بیاموزیم؟ آیا تنها علم اخروی یا علم دنیوی هم برای ما ضرور است؟ و در آخر مسئولیت پدر و مادر در رابطه با اولادش چی است؟ چون سال تعلیمی جدیدا شروع شده. اگر یک پدر میخواد که خودش عزت داشته باشه، اولادش عزت داشته باشه، خانوادهش عزت داشته باشه، در بین مردم مثل آفتاب واره اولاداش و خودش بدرخشه، باید چی بکنه؟ علم بخونه. چون شما در دنیا میبینیم وقتی که یک انسان یک علم داشته باشه برای خودش خود دعا میکنه، باز میگه که خداوند پدر و مادرت هم مغفرت نصیب بکنه. و این اونمو فایده و اونمو فایده علم است. علم قسمی که امام شافعی رحمه الله یک استاد داشت به نام وکیع. او را میگه که ما علم دینی یا علم قرآن و علم سنت و علم فقه و غیره در زیرم صحیح نمیشینه، شکایت میکنه. استادش برش میگه که العلم نور من الهی، علم یک نور الهی است.
و نور الله لا یعطى للعاصی. و این نور الهی برای انسان گناهگار حاصل نمیشه. یعنی اگر ما در تعریف علم بریم، علم نور هست و این نور به کسی حاصل میشه که درونش را از رذائل پاک بکنه، درونش را پاک بکنه تا بتاره باز و علم بگیره. باز علم به دو قسم است، علم دینی و علم دنیوی. هر دویش فاید خود داره. شما ببینید در علم دنیوی ما شما فعلا در عصر زندگی میکنیم، در عصر زندگی میکنیم یا در وقت زندگی میکنیم که همه چیز در موبایل ها برای ما نشان داده میشه. شما ببینید 10 میلیون اسرائیلی فعلا به 500 میلیون عرب چی میکنه؟ حکمرانی میکنه. و این علتش چی است؟ اونا علم خواندن، اونا از وقت خود استفاده کردن و توسط اونمو علم طیاره ساختن، توپ ساختن، تانک ساختن. همیال مکمل مسلمان ها به نام یک نفری که فقط کلمه میخونه لا اله الا الله محمد رسول الله، و امروزه این حالات ببینید هر انسان دلش درد میکنه اما چیزی کرده نمیتونه چون تکنولوژی نداره. این فایده دنیویش است. در آخرت هم قدر فایده داره که به حد و به اندازه. شما میفهمین؟ در جنت وقتی که مسلمان ها به جنت میره و الله متعالی را وارد بهشت میسازه و اوجا بسیار وقت اوجا تیر میکنه، بعد از او الله متعال از پیشتان سوال میکنه که آیا چیزی مانده که من بر شما نداده باشم؟ کسایی که عوام هستن و کسایی که علمیت و قدر ندارن و میگن یا الله تو برای ما هر چیز دادی، هر چیزی که در جنت خواستیم تو برای ما دادی. اما الله متعال برش میگه شما برین همراه علمایتان یک مشوره بکنید. از اینجا چی معلوم میشه؟ کسی که علم داشته باشه اونمو در جنت هم باز رهبریت پیش میبره. و باز اینا که وقتی به علمایشان رجوع میکنه اوها برش میگه شما در قرآن کریم نخونده بودین که الله متعال گفته ولدینا مزید؟ تمام نعمت ها را که الله برای جنتی ها در جنت میده، یک نعمت دیگه میمانه که او دیدار خودش است. و اینمی علما برای کسایی که عوام هستن یا کسایی که قدر علم نداره برایشان میفهمه که الله برای ما تمام نعمت ها را داده، اما از تمام نعمت ها کرده دیدار الله متعال است که او بهتر است. یعنی دیدار الله متعال بهتر است که او تا هنوز برای ما داده نشده. اینی بود فضیلت علم در او دنیا. شما ببینید اینمی کشور امریکایی که فعلا در جهان حرف اول میزنه، میفهمین که از ایجاد از این کشور چقدر وقت میشه؟ یا 240 سال یا 241 اینم قدر. یعنی از ایجاد از این کشور. اما ما با افغانا میگیم که ما 5000 سال تاریخ داریم. اونا را ببینین و ما را ببینین. در هر لحاظ ما چی هستیم؟ محتاج هستیم. اقتصاد ما خراب. الحمدلله امنیت خوب است، اما امنیت ما خراب بود. حق خود نمیشناسیم، حق یک کلان نمیشناسیم، حق همسایه خود نمیشناسیم. این از بی‌علمی ما هست. اگر ما علم داشته باشیم این جنجالایی که در 40-45 سال بوده این هیچ وقت نمی آمده. چرا؟ اینمی ما افغانه بودیم که یک عده ما خیستن انگلیس آورد. چرا؟ به مو یک عده و به مو یک گروه چی باشه؟ فایده باشه. و تا اگر دیگران هر رقم بمباردم شود هر چی شود هیچ مشکل نداره. اگر ما علمیت می داشتیم و این را فکر میکردیم که ما مسلمان ها مثل یک بدن واحد هستیم، ما هیچ وقت به این حالت نمی رسیدیم. باز دیگه گروه ما خیلی روسیه را آورد، باز دیگه گروه ما خیلی امریکایی ها را آورد. او دشمنه که الله متعال در قرآن برای ما گفته که یهود و نصارا و مشرکین دشمنای شما هست، اما ما از به علمی خود این کار کردیم و هیچ وقت اونها با فایده ما نبوده. این از به علمی هست. شما ببینید یکی از فایده های علم، الله او انسانی که علم داره برش عزت نصیب میکنه. اینجا یک مثال یادم آمد از امام ابو یوسف صاحب و امام ابو حنیفه رحمه الله. امام ابو یوسف صاحب کسی بود که از لحاظ اقتصادی کم ضعیف بود و پیش امام ابو حنیفه رحمه الله درس میخوان. پدرش برازی میگفت که تو درس نخوان، ما اقتصاد ما ضعیف است، کار بکن.
اما امام ابو حنیفه رحمه الله وقتی که استعداد از ایره میبینه، ذکاوت از ایره میبینه، فهم از ایره میبینه، ای که درس چی رقمی زودتر از استاد میگیره، کل از ایره که متوجه میشه، میگه ای بچه استعداد داره، اوجا پدرش شله هست که نه، ای باید کار بکنه. خب بالاخره پدرش قناعت میته، میگه امو کاری که میکنه یا امو درآمدی که روزانه ای داره، او را ما برات میتم اما بچه تبان که درس بخونه. واسه پدرش از امام ابو حنیفه رحمه الله پرسان میگه خب این که درس بخونه آخر چی میشه؟ فعلا ما هم همین قضیه را در افغانستان داریم، اینقدر درس بخونی آخر چی میشه؟ او فلان که خوانده چی کرده؟ نه. تا بالا یک کسی گفته پیدا شده باشه، گفته باشه که ما روشنی را ضرورت ندارم، ما برق ضرورت ندارم، ما موبایل ضرورت ندارم، ما اینترنت ضرورت ندارم، نخواد اون رقم نفر پیدا شود. علم هم همینطور روشنی است. اگر هیچ نوع فایده برات دیگه نرسانه، اینم که تو را میفهمانه که تو کی هستی، از کجا آمدی، مسئولیتت چی است و به کجا میری. و اینقدر که ما بفهمیم، این بسیار زیاد برای ما مهم است. وقتی امام ابو حنیفه رحمه الله با امام ابو یوسف صاحب ماشه تعیین میکنه، پدرش برش میگه که خب وقتی علم بیاموزه چی فایده؟ بازی برش میگه که ای باز همراه وزیرا و همراه رئیسا و همراه رئیس جمهور میشینه، باز فالوده میخوره. در وقت فالوده یک خوراکی بود که بسیار زیاد در بین مردم شهرت داشت و بسیار یک خوراک خوب بود. روزها تیر میشه، یک وقت میاد که قاضی القضات میشه از برکت همین علم. اینقدر الله برش عزت نصیب میکنه. و باز وقتی که اونمو گپ استادش یادش میاد تو گریه میکنه، میگه استادم یک وقت هم تو یک چیز گفته بود برام. اینی از فضیلت علم است که برای انسان عزت نصیب میشه، هم در دنیا و هم در آخرت. شما ببینین مثال دیگه شما براتون بگویم. سلیمان علیه السلام وقتی که از پیشش امو یک پرنده بسیار مشهور به نام هدهد که در قرآن کریم سپاره 19 ذکر از او هم آمده، از پیشش گم میشه و بعد از او پرنده که میایه پرسان میکنه تو کجا بودی؟ میگه من یک شهر رفته بودم که اوجا مردمایش غیر از الله دیگه خداها را چی میکردن؟ میپرستیدن. باز پادشاهشان هم یک زن بود. قصه بسیار مشهور است که امو بلقیس، پادشاهشان یک زن بود و قدر پادشاهی داشتن و این قدر قوت داشتن و غیره. سلیمان علیه السلام برش میگه که برازی خط روان بکو و نامه روان بکو تا چی شو مسلمان شو و همراه قومش. وقتی اونا امی خط میپذیرن و مسلمان میشه، تصمیم میگیره که بیای به طرف سلیمان علیه السلام و اوجا هجرت بکنه. در اینجا سلیمان علیه السلام پادشاهی است که در تمام جهان پادشاهی از او میچلید و پادشاهی است که نه تنها پادشاه انسان ها، پادشاه جندا هم بود. این جنها هم در زیر اداره و زیر کنترل از او بود. میتینگ میکنه و وزیرا و کسایی که مهم بودن اونا را جمع میکنن و میگه که قبل از اینکه او برسه برای ما این تخت از این بیارین. یک تخت بسیار خوب داشته که در قرآن کریم همونجا یادآوری شده. سلیمان علیه السلام میگه ایکم یأتینی بعرشها قبل ان یأتونی مسلمین. کی هست که امو عرش از و امو تخت از او را بیاره قبل از اینکه او پیش ما بیاره؟ میگه دیگه یک جن گفت که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قال عفریت من الجن انا اتیک به قبل ان تقوم من مقامک. این عفریت، این جن که عفریت نام داشت، گفت که قبل از اینکه تو از جایت بخیزی ما امو تختش برات میارم. اما از اینکه ببینین یک قوت دیگه که داشت، جن نتونست که او قوت داشته باشه و توانایی از او را نداشت. اما اینجا ببین در ادامه آیت الله میفرمه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتیک به قبل ان يرتد الیک طرف. که در کتابا و در تفاسیر او را به نام آصف ابن برخیا نامش ذکر کرده که یک شخص بود، از انسان ها بود دیگه. اینمی گفت ما اینمی تختش قبل از اینکه تو او طرف سعی بکنی، یعنی به پلک چشم ما اینمی تختش میارم. اینجا گفت قال الذي عنده علم من الكتاب. فضیلت علم میبینه، میگه علم از کتاب داشت که توانایی رایی داشت. اگر ما علم داشته باشیم
در دنیا حرف اول باز ما میزنیم. اگر ما علم داشته باشیم باز به کش احتیاج و محتاج نمی باشیم. اگر ما میخواهیم که عزت دنیا نصیب ما شود باید علم حاصل بکنیم. اگر میخواهیم که عزت آخرت بر ما نصیب شود باید علم بخوانیم. و اگر میخواهیم که عزت هم دنیا و هم آخرت بر ما نصیب شود بازم علم بخوانیم. چون ما و شما امیال به چشم خود ما میبینیم کشورهایی که تا دین روز نام و نشانش نبود امروز ببین در سر دنیا چی میکنه؟ حکومت میکنه. و بازی علم گفتم به دو قسم است، هم علم دین و هم علم دنیا. علم دین هم ضرور است و علم دنیا هم خیلی ضرور است. یادتان باشه اینجا یک قاعده را یاد بگیرید. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید انما الاعمال بالنیات. هر عمل یک انسان و یک انسان مسلمان به نیتش تعلق داره، به قلبش تعلق داره. یک قاعده برای ما ذکر کرد. از این ما چقدر درس‌ها را میگیریم. یعنی او برادری که میره دکتری میخوانه اگر نیتش درست باشه و به خاطر از این بخوانه که من نفعم به مردم برسه، از اینمی الله برش اجر نصیب میکنه. قسمی که یک نفر میره درسای دینی را میخوانه اینمی رقم الله متعال بر از این اجر نصیب میکنه. اگر یک انسان میره انجینری میخوانه و به می فکر باشه که من می کشور خود جور بکنم و نفع به مردم برسم، مساجد جور بکنم، مکاتب جور بکنم، پنتونها و دانشگاه ها رو جور بکنم، الله متعال از اینمی برش اجر نصیب میکنه. اگر حتی یک دکانداری که دکانداری خود میکنه و به می فکر شود که توسط از اینمی سعیست که یک وسیله رزق ما هست، اما توسط از اینمی ما به مردم خیرم میرسه، فایدهش خوبیه همیه، اما از این نیت الله متعال بر تو جداگانه ثواب و اجر نصیب میکنه. در یک حدیث شریف میں نبی کریم صلی الله علیه و سلم میفرماید وقتی که یک انسان یک لقمه نان یا یک چند افغانی یا یک چیز دیگه به یک انسان میده، یعنی به طور خیرات و صدقه، الله متعال اینجا به 3 نفر بخشش نصیب میکنه، مغفرت نصیب میکنه. اول کسی که اینمی نان آورده، درست است؟ دوم کسی که را پخته کرده و جور کرده و آماده ساخته. سوم و کسی که ایره به دیگاه میرسانه. مثلا در یک خانواده پدر میاره، مادر او را پخته میکنه و بچه شو را میگیره به یک سوالگر و گدایگر ایره میده. الله متعال میگه به این 3 نفر چی میکنه؟ بخشش میکنه. اما برعکس کسی که یک سوال دینی را پرسان میکنه از یک عالم، حضرت علی رضی الله عنه میفرماید که به 4 نفر باز مغفرت نصیب میشه، بیشتر 3 نفر، اینجا 4 نفر. اول کسی که سوال میکنه الله بر ازی هم میگه مغفرت نصیب میکنه. کسی که جواب ازی را میده الله بر ازی هم ثواب از او را نصیب میکنه. و کسی که در اون مجلس هست و همونجا همین سوال و جواب از او را میشنه و او هم یک چیزی را میگیره، الله بر ازی هم میگه چی را نصیب میکنه؟ مغفرت نصیب میکنه. و 4مین کس میفهمین کی است؟ کسی که حمایتگر از اینا هست، کسی که امرای از اینا محبت داره. بیشتر 3 نفر بود، برای خود سائل مغفرت نبود، چرا او برای خودش هست نه؟ اما حال به 4 نفر شد، کسی که سوال میکنه، کسی که جواب میده، کسی که همونجا هست و 4مش کسی که اینا را حمایت میکنه، امرای از اینا محبت میکنه. این چقدر یک فضیلت داره. و آخرین بخش یا بخش چهارم ما یا آخرین بخش میگیریم. آخرین بخش ما درباره مسئولیت پدر و مادر یا مسئولیت والدین در قبال تعلیم اولادشان است. شما ببینید هر پدر در این فکر است که اولادم خوب لباس داشته باشه، هر پدر در این فکر است که اولادم خوب خوراک داشته باشه و هر پدر در این فکر است که در بین مردم، در همسایه، در اقارب و حتی در بین خانواده خودش این دوست داره که اولادش خوب، یعنی هر چیزش خوب باشه. اما هیچ پدر یا خیلی تعداد کم پدر ما دیدیم که در فکر از این است که اولادم چی رقمی تعلیم بهتر داشته باشه. اگر ما اونمو مصرفی که در لباس اولاد ما میکنیم نه امو رو کم بکنیم، 10% یا 20% از خوراکش کم بکنیم، یا 20% امو وسایلی که بازی که برش میخریم امو رو کم بکنیم و توجه جان به تعلیم
بسازیم و ما متوجه شویم، اینا را متوجه بسازیم، مصارف تعلیم ما را بالا ببریم. شما باز ببینین که این کشور به کجا میره، این مردم به کجا میره و به چقدر ترقی میکنن. ما دما ببین، با سال ده سال ببین، هر چیز داریم ما. اینمی افغانایی که به اینمی مشکلات و به اینمی وسایل کمی که دارن، ما شاهد ازی بودیم که موتر جور کردن، طیاره جور کردن، چقدر وسایل دیگه جور کردن. اگر بر از یا امکانات زیاد باشه و 10 نفر از این کسایی که اینمی وسایل جور میکنه جمع شود، نمیتونه طیاره جور بکنه، طیاره جنگی جور بکنه، نمیتونه که یک تانکی را جور بکنه که در جهان نظیر از اون نباشه. میتونه. ما متوجه از این نیستیم. پس کوشش بکنیم که افغانستان ما و امت مسلمه بالای ما حق داره. اولاد خود قسم تربیه بکنم. اگر ما مثلا دکتر هستم، یک عملیات یاد دارم، اولادم 10 عملیات یاد داشته باشه. اگر من انجینر هستم، 1 نوع نقشه یا 2 نوع یا 3 نوع نقشه را یاد دارم، اولادم 100 نوع نقشه را باید یاد داشته باشه. به می فکرش شویم. اگر من حافظ قرآن هستم، عالم دین هستم، ما به سطح افغانستان میفهمم، اولادم باید به سطح جهان بفهمم. اگر پاکستان مدرسه حقانیه داره، ما همیشه باید یک مدرسه هم تو بزرگ داشته باشیم. اگر هندوستان مدرسه دیوبند داره، ما همیشه یک دیوبند داشته باشیم. اگر مصر الازهر داره، ما همیشه باید یک الازهر داشته باشیم. این به چی میشه؟ این به تعلیم میشه. اگر کمک هر کدام ما همین مسئولیت بگیریم که من خودم مثلا یا هر رئیس فامیل به می فکر شوه که من همین اولادای خود صحیح تربیه بکنم و اینمی 24 ساعتش قسم تنظیم بکنم که تفریح هم باشه، صحیح، اما متوجه باشم که این 24 ساعتش چی رقم تیر میکنه. هر هفته ما یک ارزیابی بکنم، هر هفته یک ارزیابی بکنم که این در مکتب میره چقدر پیشرفت کرده، در کورس میره چقدر پیشرفت کرده، در مدرسه میره چقدر پیشرفت کرده. همین اگه متوجه شویم، ان شاء الله تمام مشکلات ما حل میشه. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.